سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ شاید با دیدن همین اول ویدیو فکر کنید اینجایی که الان هستم یه نمایشگاه صنایع دستیه، اما نیست. شاید هم به خودتون فکر کنید که یه بازارچه محلیه، اما اونم نیست. اینجایی که الان هستم یه پکیج خیلی کامل برای خوشگذرونی یه خانواده ایرانیه که از پیر تا جوون اینجا میتونن یه شب خیلی شاد و باحال داشته باشن، تفریح کنن، خرید کنن، از غرفه ها دیدن کنن، کلی کنار خانواده ها و دوستاشون خوش بگذرونن و لذتشو ببرن. با من تا آخر این ویدیو حتما باشین، چون صحنه هایی میبینید که کیف میکنید. اینجا گذر گردشگری آب و آتش تو پل طبیعت تهرانه. حالا شاید براتون تعجب آور باشه، چون من خودم با اینکه چند باری اومده بودم پل طبیعت تا الان اینجا رو ندیده بودم، ولی واقعا عاشق شدم و از این به بعد جز پاتوقایی شد که زیاد میام. یه خبری بیاریم، بعد شما برید با اون بعد الینا حسادت میکنه کلش میکنه. دیگه دارین میبینین دیگه چه خبره. من که خودم واقعا سورپرایز شدم از این همه شلوغی. اینا قدم اینا وزیر قدم شما آقا ادامه بزنم بابا به شما نرم اینا وزیر قدم شما بگیم با این غرفه ها عالی هست. میبینید چقدر بانمکن. ممنون میشم که ازم حمایت کنید. این ویدیو رو اگه خوشتون اومد لایک کنید و حتما برام یه کامنت بذارید و نظرتون رو بگید و اگه عضو کانالم هم نیستید سابسکرایب یادتون نره. اینجا هم که دارن گلابگیری انجام میدن. اگر که به کاشان سفر نداشتین و گلابگیری رو ندیدین، این فرصت خوبیه براتون.
آدم از دیدن این لب و شکو قشنگ قش ضعف میکنه. انصافا خوردن یه چای آتیشی اونم وسط تهران خستگی آدم رو میشوره میبره. من که خیلی از اینجا خوشم اومد. شما نظرتون چیه؟ چطور بود براتون تا اینجای ویدیو؟ لذت بردین؟ آیا دوست داشتین؟ به نظرم خیلی هیجان انگیز بود. حتما نظراتتون رو تو کامنت ها بنویسین و خوشحال میشم که ازم حمایت کنین که بتونم ویدیوهای بیشتری براتون بگیرم. نمیشد تا اینجا اومد و سری به پل طبیعت و پارک آب و آتش هم نزد دیگه. بریم و گشتی هم اینجا بزنیم و کیفشو ببریم.
سریعتر تشریف بیارید. عکس بگیرم داداش. مرسی.